اینجا خوردار رو نگاه کن. اینجا این کوارس هست. کوارس، عقیق کوارس. با سلام خدمت همراهان کوکسون. منطقه‌ای که امروز اومدیم دارای کوارس هست. سوال خیلی از دوستان این بوده که آیا مناطقی که کوارس دارن میشه در اونجا عقیق هم پیدا کرد. امروز جستجو میکنیم برای مناطقی که کوارس دارن، ببینیم میشه کوارس های آشی عقیق آیا به عقیق‌های یک دست و آبداری خواهند رسید. این منطقه الان سنگ‌های رطوبی هستش. به اینجا رگایی که در این سنگ‌ها تشکیل میشه معمولا رسوباتی که ماسه سنگی هستش. اینا رگا غیر قابل استخراج، این رگا دیده میشن، رگا ریز به اندازه ورق کاغذ وسط اینا به درد استخراج نمیخورن. توی ماسه سنگ‌ها که به مرور زمان تبدیل به سنگ شدن، ماسه ها و مواد سیمانی روی هم قرار گرفتن و تبدیل به ماسه سنگ شدن. یه حالت تورقی سنگ‌های رسوبی رو دارن. از این مناطق باید خارج بشیم، به جایی برسیم که بافت خاک فرق کنه. مسیر رو ادامه بدیم که برای بتونیم جایی رو پیدا کنیم که بافت خاک از این حالت بیاد بیرون، بافت سنگ‌های منطقه از این سنگ‌های ماسه سنگی بیاد بیرون. مسیر رو ادامه بدیم. یک از دوستان پرسیده بود عمو جان که اون گلای قرمز مربوط به چی بود؟ اون مربوط به درخت گز بود. این درخت گز است. خب بریم عمو جان. اینجا دیگه همه حالت سنگ‌های رسوبی و که از جنس ماسه سنگه. سنگ‌های رسوبی چطور تشکیل میشن؟ حالا که دیگه اینجا حرفی برای گفتن نیست. میکروفون روشن بود عمو جان. خب سنگ‌های رسوبی زمانی که رسوبات به وسیله به هر طریقی حمل بشن، به وسیله آب و ببین اینجا این نشون دهنده بین یه لایه است، یک رسوب 30 سانت یک رسوبه. همینجوری بارگذاری ها در زمانهای مختلف به گلای املا هر نوع اکسیدی که تو منطقه بوده در تعیین رنگ اونها هم دخالت داره. گلولای ها توسط رودخونه ها یا عوامل دیگه رو هم قرار میگیرن بر اثر فشار طبقات فوقانی و سیمانای طبیعی که وسط اینا قرار میگیره. کم کم اینا بر اثر فشار تبدیل به سنگ میشن که بهشون میگن سنگ‌های ماسه سنگی. توپیا مثلا وسط اینا که گفتم توپیا اکثر جاها شکل میگیره. حالا نه این خلل خالی نه، اگه سیلیس بیاد از اینجا از این درزا بیاد والد اینجا بشه و دگرگونی روی سیلیس انجام بشه، الان نگاه یه لایه اینجا هستش که عقیقه، نه یه لایه خیلی کمی سنگ بعد از محیط خارج شده و بارگذاری کامل نشده، خارج شده. بارگذاری انجام بشه و بعد از بارگذاری دگرگونی انجام بشه، این توپیا هستن که تشکیل میشن. به خاطر توپیا معمولا اکثر جای ایران توپیا یافت میشن. بریم منطقه رو ادامه بدیم. خب مسیر رو ادامه میدیم تا از این بافت سنگ‌های ماسه سنگی رسوبی خارج بشیم. میتونن دوستان همزمانی که راه میرن بعضی از جایی که مثلا همینجوری تو گلولای رودخونه هستن جای مشکوک رو میبینن، اینجوری و همینجوری دستشون یه نگاهی بندازن. بیان اینجا نیا یه تیکه عقیق هستی، درسته؟ شما میتونین همینجوری کاوش برای طلا بکنین، یعنی به واسطه می دستتون هی بشورینش، باید نگاهش بکنین. اگه دیدین تیکه زرد زد، مثلا این تیکه عقیق نشون دهنده که یک جای این تیکه عقیق خورد شده و شکسته اومده پایین. به صورت همین ریزه ها میتونین نگاه کنین و
ازش لااقل یک مطلبی دستتون خواهد اومد که بالا دست این رودخونه مثلا چه سنگی وجود داره. اگر تیکه زرد زد که مربوط به رنگ طلایی داشت، احتیاج به آزمایش داره که ببینه آیا طلا هست یا نیستش. نیاز نیست همیشه همه جا تابع همراهتون باشه. با همین دستم اول برای ابتدایی و در شروع میشه یک کارایی به وسیله یک نگاه ساده انجام داد و یک چیزی فهمید. چندین جا رودخونه رو همینجوری میتونین تست کنین، جایی که مشکوکه. معمولا حالا اینکه بحث ما مربوط به این نبود، ولی معمولا جایی که بالا دستشون معدنی از طلا باشه، دوستان سوال کرده بودن، اینم اینجا جوابشو بدیم چون مسیر تا وقتی از این مسیر خارج بشیم، جایی که معادن طلا در بالا دست وجود دارن، امکان طلا در رودخونه وجود داره، همونجا در رودخونه های اونجا وجود داره. ولی احتمال اینکه آیا طلا قطعی در صورت آزاد در طبیعت ایران یافت بشه فقط قسمت های از آذربایجان هستش که خیلی به صورت کم یافت میشه. ما طلای آزاد تو ایران خیلی کم داریم که مثلا فیلم های کانادا یا اندونزی به صورت قطعی یافت بشه. طلا ایران معمولا به صورت کانی هستش که یک با سنگای دیگه مخلوطه، مثل سرچشمه کرمان که همزمان که مس استخراج میشه طلا و نقره هم همراهش هستش، یا طلای موته اصفهان. تو ایران اینجوری تشکیل شده، بیشتر جا همراه فلزات دیگه هستش. یکیش از فلزات مس هستش، یکی سرب. ولی تو قسمت های از آذربایجان معمولا یک جایی هست که به صورت آزاد هم خیلی کم یافت میشه. رودخونه ها رو یک تستی میکرده باشین، این جایی هست. اگر دیدین داخل رودخونه ها سنگ های عقیق هم وجود دارن، بالا دست عقیقه. یا از آبراها نگاه کنین، از یه جای اون عقیق تیکه شده و وارد رود اصلی شده. خب سوالی چیزی همو جان هستش که در حد اطلاعات خودمون جواب بدیم. معمولا همراه کوارسا مقداری طلا، خصوصا کوارسایی که شفاف نیستن، بین سیلیس و کوارسن، هنوز دگرگونی روشون طلاش دیده میشه، یعنی به چشم قابل غیر مسلم قابل دیدنه. چون زمانی که مثلا یه شکاف اینجا واقع شده در سنگ، بعدا این رسوبات سیلیسی اومدن جای اینا رو گرفتن، احتمالی که این لایه ها حاوی کانی مثلا طلا بوده و به همراه سیلیس اومده و به مخلوط سیلیس شده، چسبیده به سیلیس و بعدا همزمان با سیلیس محکم شده. ژله‌ای که بوده، سیلیس حالت ژله‌ای که خمیری که داشته هنوز روش دیگرگونی انجام نشده، اینا به همون با کنار سنگای سیلیسی یا وسط سنگای سیلیسی چسبیده شدن. بو خاطرم بعضی از این سنگای عقیق یا بعضی از این رگه های سیلیسی دستگاه های فلزیاب اینا رو میگیره. علتش وجود همون مقدار کمی طلا است در سیلیس. خب مسیر رو ادامه بدیم. تو از این مسیر سنگای رسوبیه که فشرده هستن، ما از سنگان خارج بشیم. بعدم باید چندین جا رودخونه رو تست کنیم برای تیکه های عقیق یا مسائل دیگه که خودتون مد نظرتون هستش.
جایی که آب پهن شدن رو زمین و حالت تنک دارن یا حالت آبشار مانند دارن، اینا خیلی برای دیدن خوبن که نگاهشون کنیم. بیاین اینجا، این جایی که آب میاد حالت دورانی، یا این حالت گردابی، اینجا اگر که ذره حتی، خب الان شما بیاین دیده میشه تیکه های عقیق ریز نه وسط اینا قرار دارن. ولی تیکه مثلا مربوط به طلا چیزی باشه همینجوری هم مثلا دیده میشه با کاوش ابتدایت و تابه هم نداشته باشین، قابل رویت هستش. خصوصا اگر عکس ازش بگیرین تو دوربین نگاه کنین بهتر دیده میشه. خب مسیر رو ادامه بدیم، از این سنگ و لاخا بریم بیرون. همونجا این لایه های اینا اگر بالاش این ارتفاعات، معمولا تو ارتفاعات لایه های نازکی از عقیق تشکیل میشن تو همین سنگ ها، حتی رو صخره‌اش، ولی وسط چون این سنگ خیلی داره خلل و فرج نیست، درز و شکافش کمه، و خاطر وسط اینا معمولا رگاهایی که شکل میگیرن به درد استخراج نمیخورن. سوالی چیزی دوستی نپرسیده در حد اطلاعات جواب بدیم؟ خب بگونم. کوارتز و عقیق ماده تشکیل دهندش یکی همونجا، تقریبا مساویه با هم دیگه. کوارتز، عقیق، جاسپر، اینا مواد تشکیل دهندشون زیاد با هم دیگه فرق نداره، فقط زمان و نحوه تشکیلش با هم دیگه فرق داره. خب این هر احتمالش خیلی بالاست، یعنی مثلا رو 90% احتمال از جایی که کوارتز داره عقیق داشته باشه، جایی که عقیق داره کوارتز هم داشته باشه، یا بالعکسش دیگه. بیاین اینجا، حالا ما اون مسیر رو که نمیریم، بیاین اینجا. یا اینجا بعد از اون سنگای رسوبی، بعد از اونجا میبینی یه جای تیکه خاکه. خب اونجا معمولا بهترن، رسوباتی که اونجا قرار گرفتن بهتر داره، شرایط بهتری برای تو رگا هستن که یعنی عقیق تشکیل بشه، مواد تشکیل دهنده بیشتر اونجا. ولی ما مسیر ادامه میدیم، فقط یک جا بیرون زدگی یک جا هستش، بریم به جایی برسیم که بیشتر جا اون حالت رو داشته باشن. یک چی دیگه هم هستش همونجا، نیا این صخره رو میبینی وسط اینا گاهن مثلا وسط رسوبات یک چی دیگه قرار گرفته، یه سنگ دیگه قرار گرفته با یک بافت دیگه سنگ، مثلا همزمان که اون رسوب گذاری میکرده سنگی هم مثلا اومده اینجا قرار گرفته، بعدا این سنگ خارج شده. خب اینا مثل جوهرهای دیواره ای هم. یکی از شرایط توپی هم همین هست، همین چیای دایره شکل که وسط اینا هست، یا چیای بوده که از بین رفتن و بعدا با سیلیس بارگذاری شده. خب بارگذاری ها اگر مدت دار باشن کوارتز ها خیلی خوبی وسط اینا شکل میگیرن، کوارتز های بلور درشت، مثل تقریبا حالا یک نوع کوارتز هست که بهش میگن الماس هرکیمر. معمولا تو توده های گرانیتی اگر خلل و فرجی وجود داشته باشن که نتیجه گازهای داغ هستش، داغ ماگما، اینا معمولا مستعدن برای سرشار از مواد معدنی هن. دمام که دمای کافی وجود داره در این مناطق، معمولا یاقوت
لعل اگر دما به 600 700 چون توده‌های ماگمایی معمولا تا 1100 درجه دما دارن. یاقوت، گارنت، لعل و زمرد توی مناطق که بین ماگما مثلا یا توده‌های گرانیتی با توده‌های مرمریتی برخورد داشته باشن. در اینجا اگر دما از 400 تا 800 درجه متغیر بشه معمولا سنگای یاقوت هم شکل میگیرن یا گارنت که تقریبا جز سنگای قیمتی محسوب میشن. یاقوت که جز سنگای قیمتی، یاقوت قرمز و یاقوت کبود توی مناطق تشکیل میشن، ولی اینجا اون شرایط رو نداره، چون ما اینجا توده‌های مرمری نداریم که مثلا بیرون زدگی توده‌های سنگ‌های مرمر نداریم. خب منطقه رو ادامه دادیم با آقا مشتبه که از این بافت بیایم بیرون. تقریبا پشت سر آقا مشتبه الان بافت مورد نظر ما هستش که کوههای تقریبا خاکی شکل است. خب میتونیم بیاین عمو جان این مناطق نه اینجا دیگه و الان شما بالا ماسه سنگای یا ماسه سنگو دارین یا سنگای رسوبی ماسه سنگی رو زیر دست خاک دیگه رخت زده که یعنی شما میتونین کاوش بکنین. دوربین رو بگیر پشت سرت عمو جان. نه لایه‌های قرمز خاک دیده میشن تا اون بالا. این معمولا اینجا کوارس‌های شکل میگیرن که کوارس‌هاش کیفیت بهتری دارن. این بسته به زمان بارگذاری داره. این مناطق و هر دو منطقه میشه جستجو کرد. حالا اول از این سهم میگیریم جستجو میکنیم برای کوارس و عقیق. بیا که مسیر رو ادامه بدیم عمو جان بریم. خب امروز خوب بوده عمو جان، فراموش نکردی اسپری رو بیاری. یک تیکه انداخته است نه تیکه نه عقیقای لکه دارن. هم پوسماری باباغوری پوسماری هم بهش میگن پولکی، شکلی خاصی داره. با اینجا ممکنه رفت نداره بیشتر تو قسمت برش سنگ هست. آره. اما یکی از دوستان سوال پرسیده بودن که برش صدفی چیه؟ من رفتم دوره استاد به من گفته سنگ میخوای بخری بخر بعد برش صدفی بده. همچی چیزی ما داریم توی گوهر تراشی یا من که تو کاری ما نیست. نشینیدم تا حالا، شاید من چی موردی باشه ولی من نشینیدم برش صدفی تا حالا. برشش منظور شاید مثلا مثل صدف نازک باشه. من که جواب دارم که من نشینیدم تا حالا. استادانی که گوهر تراشی ما موقعی که ما هم آموزش ما رو میدادن من که نه اساتید ما هم نگفتم برش صدفی، شاید هم چیز جدیدی باشه یا این مناطق چی نداشته باشه. ببین اینجا وسط اینا این لایه‌ای که وسط اینا تشکیل میشن بارگذاری انجام شده خب، ولی سنگ از محدوده چی خارجه، یعنی دگرگونی خارجه، فشار دما دیگه روش نیست که دگرگونی رو سنگ انجام بشه. خاکای قرمز عمو جان خب اینا سرشار از اکسیدای آهنن.
یکی از عوامل تعیین رنگ تو بیشتر سنگ‌های قیمتی بروم، کروم و اکسیدهای آهن، منگنز این و تیتان هستش که تعیین مثلا آلومینیوم تو فیروزه، مثلا آلومینیومه رنگ آلومینیوم و مس، اکسید مس، اکسید آلومینیوم آل2 و اکسید مس که تعیین رنگ فیروزه، ولی تو عقیق هم همین جوریه. خب اینجا الان بیان اینجا تقریبا حالا اینه که تیکه سیلیسه. بیان جلوتر. یه تیکه عقیق دیده میشه یا سایه من میفته روشم. من مسیر رو عوض کنم سایه من رو سنگ نیفته دیگه. از اینجا بعد تقریبا خورده ریزا رو باید ادامه بدیم، مثل همون گفته های فیلم های قبلی که شما به مسیر نزدیکین. بیاین اینو هم بگیرن همونجا. یه شجره سایه خود میفته رو سنگ. آره بیا این طرف. اینجا هم یک اینا شجر دریایی هم خزه یا رنگ زرد غالب اینجا هنوز. این رگه خواهد بود معمولا توی مناطق کنار کوارتسا، کنار لایه‌های دیگه سنگ‌های جاسپر اینا تشکیل میشن. اینو مربوط به اکسید آهنن. این رنگ مربوط به اکسید آهنه. آهن لیمونیت، هماتیت و لیمونیت. هماتیت قرمز رنگ، لیمونیت رنگ لیمویی رنگ داره، همون زرد مانندش. خب بیان اینجا. این از کدوم آبپاش از کدوم طرفش؟ خب این طرفش بهتر شد. نه اینجا خوردار رو نگاه کن. اینجا این کوارتز هست. کوارتز، عقیق کوارتز. این بسته به زمان بارگذاریش داره که یک لایه عقیق باید تشکیل شده، لایه کوارتز تشکیل شده. شرایط با وجود اومدنش اینطوریه. نه کوارتز نرمه، کلسید نبوده. شجر دیده میشه؟ آره یه لحظه اگه نگه دارم. خب این طرف سنگم بگیر. حالا چیزی که برای گفتن نیست که سنگا رو که ببینیم. آره سنگا لازم نگه داریم که من شما همونجور دستتون باشه. خب بیا. من برای دوستان نمایش بدم. اسم اینا چیه؟ اینا شجر دریایی یا شجر خزه دریایی. هر چی رگا من بر اساس تجربه میگم، حالا شاید علمی نباشه، رگا هر چی شمالی جنوبی تر باشن نظم شجرها بهتره. دیده میشه؟ خب فقط روی زمین این رگه با سربارش رو رها کرده، رگه اون بالاست نه دیده میشه. این هم که دیگه تیکه سنگ های بستر و تیکه عقیقه. خب بیان اینجا. این تیکه کوارتزه بدون هیچ چی که عقیق داشته باشه. خب اینا برای مسیر ادامه بدیم همونجان که من رگه رو از همون پایین دیدم ولی دست خورده که حالا رگه. بیاین اینجا. کسی نظرش رو جلب که کرده که این چی هستش. اون نظر کسی که جلب شده. یکی دو تیکه کنده شده. این کوارتز هست همونجا. کوارتز تیکه کوارتزه. دیده میشه؟ یه تیکه کوارتز. دیدم. خب این هم یه تیکه کوارتزه. 10 کیلو سنگه.
دیده میشه بلوراش. آره. چرا این بلورا به هم چسبیدن؟ زمان کافی نبوده این بلورا یا محیط کافی برای نبوده برای رشد بلور. حالا صبر کن که یه تیکه که از زمین بکنیم. پشت من چیکار؟ خب بیا اینجا همونجا جلوتر بیاین. وسط این کوارسات یه لایه از عقیق یاسی تشکیل شده، درسته؟ آره. حالا بحث ما سر اینه که آیا ممکنه اینا به عقیق خالص هم برسن؟ بس یکی از مباحثی که فیلم خواستیم بگیم یکیش پیدا شد. آره نه. عقیق رو پیدا کرد. اینا معمولا بعدن که شرایط فرق کنه، شرایط خاک یا شرایط زمان بارگذاری فرق کنه، تبدیل به عقیق هم، چون مواد تشکیل دهندش که تبدیل به عقیق میشن. فقط در زمان چون هر دو کیفیت خوبی دارن، فقط مسئله زمان بارگذاری بوده. بیشتر رو مسئله زمان بوده که اینجا بعد اینا تبدیل به کوارتز میشن، بعدش تبدیل به عقیق. بارگذاری اگه سرعتی باشه معمولا عقیق تشکیل میشه. بارگذاری های نرم و زماندار کوارتز های خیلی خوبی تشکیل میدن، ولی اینجا هر دو فشرده است. خب این که رگش اینجا بود، حالا کسی هم نظرش جلب کرده یکی دو تیکه رو کنده. ما هم یک دو تیکه ببینید به کوارتز دونه درشتی نخواهد رسید. بیاین جلوتر. دیده میشه؟ آره کوارتز آبی یاسی. خب نه این رگه همینجا زیره، خب زیر زمینه. این رگه رو همینجوری که میریم جلوتر بر همون اساس فکر و تفکر خودتون که رگه الان زیر پاتونه، مسیر رو ادامه بدین از جایی که کوارتز به دردتون نمیخوره. اگر به دردتون نمیخوره والله همون کوارتز ها برای گوی تراشی خیلی زیبا در میان. میخوان عقیق پیدا کنین، مسیر رو از دو طرف ادامه بدین. از جایی که شما رگه رو پیدا کنین، رگه اون سمت هم هست، این سمت هم هست، اینا امتدادشون هستش زیر زمین. شما بر همون اساس تفکر و اندیشه خودتون که الان دارین رو رگه راه میرین، سمت رگه رو تشخیص بدین که از کدوم سمته. مسیر رو ادامه بدین. یه زمانی هست بارگذاری در فرق کرده، خاک منطقه فرق کرده یا زمان بارگذاری فرق کرده. ببین اینجا معمولا از مقدار عقیق بیشتر خواهد شد از کوارتز. خب اون روتایل داره. خب بیاین اینجا. اینجا دیگه مقدار عقیق بیشتر شد. خب یه سنگ مثلا دیگه 4 کیلو باشه، 1 کیلوش ضایعاتش هستش، ضایعات کوارتز، بقیه‌اش عقیقه، ضایعات کلسیتی به، ولی هنوز امتداد، هنوز قالب هم سنگ کوارتز داره. ولی سنگ فکر کنم به نظر من جمع آوری شده اینجا. تو این مسیر کوتاه ممکنه شما به نتیجه نرسین. باید معمولا مسیری رو یا رگه به رگه برسین. رگه مجددا رخ رگه رو پیدا کنین و از اونجا بعد رگه رو پیدا کنین که خب اینجا مقدار عقیق بیشتر رو زمین. بیان اینجا. دیده میشه یه تیکم اینجا من گرفتم. هنوز همراه عقیق کلسیت رنگی هم وجود داره، کوارتز هم وجود داره. تو این دیوارها که فرو نشستن بهترین جا یا مثل کنار جاده‌ای که ترانشه، مثل یه ترانشه اکتشافی خودش این دیوار فرو نشست کرده، کوه لغزش داشته اینجا. رگه اگه پیدا بشه این محدوده. بیان اینجا، رگه اینجاست. بین خب مسیر رگه اونجا به اینجا، یه هم رگش. جاهایی که اینجوری کوه لغزش خوردن، حالت تیغه‌ای دارن، مثل یه ترانشه اکتشافی، نه این رگه عقیقشه.
از اینجا بعد و تا ادامه. این رگه معمولا بالا اگر باشه بالاتر، چون تو مناطق صخره‌ای رگه ها بالاتر قطر بهتری دارن، از مسیر رو از بالا ادامه بده، جای صعب العبور تر بود. از این دیواره صخره‌ای، دیواره که خودش لغزش داشته به صورت یک ترانسه اکتشافی بود، اومدیم بالا تا ببینیم رگه بالا دست چطور خواهد بود. سمت رگه از اونجا، ولی یه رگه بود چندین انشاب داره این رگه. نظر یک نفر رو جلب که کرده که اینا رو کنده. بین اینجا این سنگ، این رگش رگه این رو نمیشه کنم. سنگ خیلی بزرگتر لد معموله. حالا بیان اینجا دیگه نمیشه، سنگ به سنگ بستر وصل اصلا. یه تیکه رو آزمایشی از اونجا که رگه کلن کوارس بود، اینجا نظر من کلن عقیقه، چون این تیکه هایم که چی شده عقیق شیری رنگه. این تیکه هم کلن عقیقه، عقیق شیری. خب ممکنه عقیقا آبدارتری هم باشه، جایی که کوارس ها کنارهای عقیقا هستن. بر اساس تجربه من که خودم داشتم، معمولا جایی که کوارس با عقیق تشکیل میشن عقیقا خیلی خوبی شکل میگیرن، شفافن عقیقاش. این رگه من از پایین که نگاه کردم یه انشاب دیگه شی کنار دیواره بود. حالا اگر بتونیم از اینجا باید بریم پایین، من نظرم اینه اینجا مثل این فرونشستی که اینجا رخ داده خودش رگا رو نشون میده، رگایی که تو زیر زمین هستن. میتونی از اینجا به پایینم. خب این نگاه دیوارا رو بکنم. این دیوارا معمولا خودش دیگه طبیعت یه رگا اونجاست، یه رگه اونجا رخ زده. یه رگم حالا اینجا آبشته ها پایین، یه رگم اینجا یه رخ زده بود کنار جاده هایی که معمولا کنده شدن. اگر کسی دوستان دقت کنن، مثل یه ترانشه اکتشافی اونا خودش دیگه دیده میشه. اگر کنار گوشه ها رگه وجود داشته باشه دیده میشه. رگه هایی که عمقی هم تو سطح دیده نمیشن. مثل اینجا که زمین فرونشست داشته خیلی جای خوبیه برای دیدن رگه. یه رگم اونجاست، نه همونجا یه رگه اونجاه، یه رگم همین پایین دست. حالا که بیای جلوتر بیار اینجا، این رو اگر بتونین بیارین جلوتر همونجا که دیده بشه. حالا این که جاپا هستش، این کو اگر لغزش نمیکرد این رگه هیچ وقت دیده نمیشد، نه؟ چون اینقدر الان 5 به 6 متر باره رو تن. بیاین جلوتر، دوربین بده با خودم اونجا. یه رگه داخل 6 متر پایین تر از سطح اساسه. این رگشی از اینجا میاد تا پایین میره. این لغزش کو باعث دیدن این رگه شده. خب بگن اونجا که بادم نظر یکی رو جلب کرده و شروع به کندن کرده، ببینید چی در آوردن همونجا داخل. خب چون ما برای سنگا معمولا توی مناطق نمیان، چون این مناطق بیشتر سنگ پایش کوارس هستش. مناطق کاوش ما فرق داره با اینجا، ولی اینجا توسط یک نفر حفاری شده برای کاوش سنگ. حالا چیایی که روی زمین در آورده معمولا رها شدن. ولی خب بیان این جلو، ما به عقیق یک دست رسیدم. کلا اون رگه کوارس که من گفتم انشابات دیگه ای داره این رگه. این عقیق یک دست دودی
اینجا کوارسه، این تیکه اینقدر سنگ عقیق شده. رگه که کلا اول کوارس غالب بود الان عقیق غالب شد. شرایط فرق کرده بوده برای زمانش و نحوه شکلگیریش فرق کرده. اینجا مثلا قرمز تشکیل شده با خطوط آبی سلیمانی. پس دوستان سوال پرسیده بودن که میشه آیا در مناطقی که کوارس پیدا میشه عقیق پیدا کرد؟ آره، مسیر رو ادامه بدین. معمولا شرایط برای عقیق هم مهیا شده، خصوصا اگر جایی باشه که عقیقا حاشیه کوارس حاشیه عقیق داشته باشن یا عقیقا حاشیه کوارس داشته باشن، فرق نداره. و عقیق خوبی رسیده، عقیقش آبداره. خب امیدوارم دوستان از شکار امروز لذت برده باشم. ما اون مسیرم الان ادامه میدیم.